الله الله گفتم نمیرسیم. امیرعلی آقا بسپرید بریم خدا. خیلی خوب. به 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 به. ماشاءالله. الله چه تیپی ماشاءالله. ماشاءالله. پایی زدن و احسنت بر اون پدر مادری که اینقدر خوش رنگ ست کردن. خدا وکیل. امیرعلی سلام. دستشو دستش. مساک الله بالخیر. آقا من دستی میدونستم انداخته که تکیه گردن. ندادم. الان رفت عقب تکیه داد راحت نشد.